7 می 2019 یک عصر عادی بود برای همه. اما واسه کنت همه چیز یهو تغییر میکنه. کنت چراغ قرمز رو رد میکنه و ماشینش محکم با یک تریلی برخورد میکنه و جلوی ماشینش له میشه. مردم همه دور صحنه جمع شده بودن، با کنجکاوی به خسارت‌ها نگاه میکردن و هر کدومشون با 911 تماس میگرفتن. اما یه چیزی اینجا عادی نبود. اونم رفتار کنت بود. کنت عادی رفتار نمیکرد. چند دقیقه بعد در حالی که همه منتظر بودن تا پلیس بیاد، کنت سوار ماشین خورد شدهش میشه و صحنه تصادف رو ترک میکنه. فرار کنت از صحنه تصادف همه رو متعجب میکنه. اما کنت خبر نداشت اگر توی همون صحنه تصادف میموند آینده متفاوت تری داشت. من ریتا هستم و توی این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیبتر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. قبل از شروع داستان یادتون باشه که کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید تا داستانهای بعدی رو از دست ندید. پرونده امروز در آمریکا اتفاق میفته، اما قبل از شروع هر چیزی یه نکته خیلی کوچیک رو بهتون بگم. خیلی خوشحال میشم اگر تا انتهای ویدیو همراه هم باشید، چون یه چیز کوچیک آخر ویدیو میخوام بهتون بگم که راجع به ویدیوی بعدیمونه. گفتیم پرونده توی آمریکا در ایالت جورجیا، شهر کلیدن کانتی. توی اینترو براتون تعریف کردم که 7 می سال 2019 دوروبر عصر یک آقایی به اسم کنت هرینگ که 62 سالش بود چراغ قرمز رو رد میکنه. به خاطر این رد کردن چراغ قرمزش با یک تریلی 18 چرخ تصادف میکنه و جلوی وانتش کاملا خورد میشه. با اینکه تصادف خیلی وحشتناک بود، صحنه دلخراشی بود، اما خوشبختانه کسی توی این تصادف آسیب ندید. چند دقیقه گذشت، مردم دور صحنه تصادف جمع شده بودن، داشتن خسارت‌ها رو بررسی میکردن. چند نفر با 911 تماس میگیرن و تو همین حال یک اتفاق غیر منتظره افتاد. کنت سر و مر و گنده دوباره سوار وانتش شد. ماشینش یه وانت مانندی بود و از محل تصادف فرار کرد و رفت. همه کسایی که اونجا بودن خیلی شوکه شده بودن، ولی از حال و روز کنت مشخص بود که یه چیزی سر جاش نیست. انگار که تو حال خودش نبود، انگار که یه مشکل خاصی داشت. رفتارش رفتار طبیعی نبود. اون روز کلاً روز عجیب غریبی بود. یه مقدار اون طرفتر نزدیک فرودگاه بین المللی جورجیا یه ترافیک خیلی سنگینی به وجود اومده بود، سنگین و طولانی. دلیلش هم این بود که یه کامیون حمل باتری آتیش گرفته بود و ورودی خروجی‌های بزرگراهو کلاً بسته شده بود در واقع. توی این صحنه تصادفی که اتفاق میفته، یک افسر اصلاح و تربیت که لباس فرم تنش نبود به اسم تری رابینسون داشت از این بزرگراه عبور میکرد که مشاهده کرد، دید یک وانت قرمزی چراغ قرمز رو رد میکنه و در اثر رد کردن چراغ قرمز یک تصادف خیلی شدیدی به وجود میاد. اما صحنه تصادف فقط همین نبود که براتون تعریف کردم. کنت درسته که میخوره به یک کامیون، اما قبل از این که بخوره نزدیک بود به یک جیپ مشکی بزنه، ولی در آخر هدایت رو میگیره دستش و میخوره به اون کامیون. خب تمام این صحنه رو تری رابینسون هم دید. راننده تریلی هم سالم بود، راننده جیپ هم سالم بود، خود کنت هم حالش خوب بود، یعنی از دماغش و جایش مثلا خون نیومده بود. راننده جیپ متعلق به کی بود؟ متعلق به یک خانومی به نام هانا پین. تری و هانا اولین کسایی بودن که به سرعت با 911 تماس گرفتن تا تصادف رو گزارش بدن. هانا توی تماسش به 911 میگه که یه تصادف شده، ببخشید فکر کنم خیلیای دیگه هم بهتون زنگ زدن، ولی منم شاهد این تصادف بودم و لازم دونستم که بهتره بهتون اطلاع بدم.
اپراتور ازش پرسید ماشینا چه مدلی بودن و هانا شروع میکنه مشخصات ماشین ها رو دادن. بعد از تصادف کنت از ماشینش پیاده میشه، شروع میکنه دور ماشین خودش قدم زدن، دور حالا بقیه ماشین ها قدم زدن، دور اون تریلیه. خسارت ها رو داشت بررسی میکرد و 20 دقیقه میگذره، 20 دقیقه از تماس مردم با 911 و پلیس هنوز نرسیده بود، نه پلیس نه آمبولانس. احتمالاً دلیل تأخیرشون همون ترافیکی بود که گفتم یک مقدار اونورتر اتفاق افتاده بود. تو همین فاصله همون آفیسری که بهتون گفتم لباس فرم تنش نبود دوباره مجدد با 911 تماس میگیره، میگه که ما چندین و چند بار قبلا زنگ زدیم اما الان 20 دقیقه گذشته و نیروی پلیس نرسیده. راننده‌ای که شخص مقصره، راننده‌ای که باعث این تصادف شده، یه جوریه رفتارش عجیبه، شاید به سرش ضربه خورده، انگار حالش خوب نیست، لطفاً هر چی سریعتر نیرو بفرستید. تری به بقیه آدمایی که اونجا بودن از جمله هانا گفت که از پلاک وانت یعنی شخص مقصر که کنت بود عکس بگیرن. اما درست همون موقع کنت سوار ماشینش میشه، استارت میزنه و از صحنه فرار میکنه. هانا این صحنه رو دید و خیلی عصبانی شد. چی کار میکنه؟ تصمیم میگیره که اونم سوار ماشینشه و دنبال کنت کنه. سوار جیپش شد و پشت سر کنت شروع کرد به حرکت کردن. وسط راه در حالی که داشت رانندگی میکرد دوباره به 911 زنگ زد و گفت حدود 20 دقیقه پیش برای یه تصادف زنگ زدم، هنوز پلیس نیومده، راننده‌ای که تصادف کرده دوباره سوار ماشینش شده و از صحنه فرار کرده. فکر میکنم مسته یا یک مشکل جدی داره. اپراتور بهش میگه که پلاک ماشین رو برام بخون. هانا میگه که نمیتونم پلاکو بخونم ولی دارم تلاش میکنم که بهش بیشتر نزدیک شم. اپراتور بهش میگه خواهشاً ماشین رو بزن کنار و نیازی نیست تو دنبال این آدم بکنی. همین که پلاکشو برداری ما پیگیری میکنیم، حتی پلاکش هم برنداری ما پیگیری میکنیم، دنبالش نکن، بزن کنار. اما هانا میگه که نه من بذارید یه ذره نزدیک شم بهش، پلاکشو که بردارم اوکیه، بعد دیگه ولش میکنم. هانا همچنان داره به تعقیب کنت ادامه میده. بالاخره تونست پلاک ماشین رو ببینه و اطلاعاتش رو به اپراتور بده. اپراتور دوباره ازش خواست که برگرده به محل تصادف ولی هانا گفت نه من بر نمیگردم، این داره فرار میکنه، ممکنه باعث یه تصادف دیگه بشه، پشت سرش میمونم تا پلیس برسه و خیالم راحت شه. کنت به تقاطع یه جاده میرسه، استاپ میکنه، هانا هم نگه میداره، پیاده میشه، میره سمت وانت کنت و تو همین موقع گوشی هانا میفته زمین. اما حالتی که انگار هانا اصلا متوجه نشده گوشیش افتاده زمین، میره سمت کنت. وقتی میرسه جلوی پنجره‌اش یک درگیری لفظی بینشون شروع میشه. کنت تو ماشینش نشسته بود و هانا تمام مدت با فریاد بهش میگفت باید برگردی به محل تصادف، چرا محل تصادف رو ترک کردی؟ اوضاع همین جوری داشت بدتر میشد. هانا یه تفنگ با خودش داشت و تو این درگیری یه لحظه صدای شلیک گلوله شنیده شد و کنت یکم با تعجب به خودش نگاه کرد و دید که از شکمش داره خون میاد. بعد از این اتفاق هانا به سرعت میره سمت گوشیش از روی زمین بر میداره. هنوز 911 اون اپراتور 911 پشت خط بود، بهش میگه که این مرد به تفنگ من حمله کرد، یک درگیری بینمون پیش اومد، توی این درگیری حمله کرد، شلیک شد بهش و لطفاً پلیس بفرستید. اپراتور یک مقدار عصبانی میشه، به هانا میگه مگه من نگفتم دنبال کنت نرو، مگه نگفتم اصلا دنبالش نکن، این کارتون نیست، و برگرد به همون صحنه تصادف. ولی خب دیگه کار از کار گذشته بود و تیراندازی اتفاق افتاده بود. پلیس میرسه به صحنه و میبینه که یک عالمه آدم دور تا دور ماشین این دو نفر جمع شدن و خب خیلی ها هم شاهد خیلی از ماجراها بودن که ما جلوتر بهشون میپردازیم. به محض اینکه میرسه و میپرسه که تفنگ متعلق به کیه، هانا میگه متعلق به من بود و همینطوری که داره با تلفن صحبت میکنه و روش اصلا اون بره، تفنگم اینجوری تحویل پلیس میده، تفنگ خودشو. بعد تلفن رو قطع میکنه، میره سراغ بقیه آدمایی که توی صحنه بودن و صحنه رو دیدن، شروع میکنه باهاشون حرف زدن و بهشون میگه که به پلیس بگید که کنت به من حمله کرد، به پلیس بگید که شما هم دیدید باعث شلیک شده. کنت رو با آمبولانس منتقل میکنن به بیمارستان، اما متاسفانه کنت زنده
نمیمونه و توی بیمارستان جونش رو از دست میده. خب الان یک تصادفی شده، یک درگیری به وجود اومده، در اثر این درگیری یک نفر مرده. پس هانا رو همونجا به سرعت دستگیر میکنن و میشوننش توی ماشین پلیس. هانا همون موقع با پلیس همکاری میکنه بدون اینکه به وکیل نیاز داشته باشه، یعنی بگه که من وکیل میخوام. شروع میکنه داستان رو تعریف کردن. میگه که وقتی به کنت نزدیک شدم فقط میخواستم باهاش حرف بزنم. ازش میخواستم که برگرده به صحنه تصادف. ولی کنت یهو به من حمله کرد. بر اثر این حملش گوشیمت دستم افتاد و یه جورایی منو مجبور کرد که تفنگمو در بیارم. وقتی تفنگمو بیرون آوردم کنت دستمو گرفت و توی این کشمکش که من میخواستم تفنگو بکشم اون میخواست بگیره، تفنگ شلیک شد. شلیک عمدی نبوده و من اصلا قصد نداشتم کسی رو بکشم. اما پلیس و شاهدهای صحنه چیزهای متفاوتی دیده بودن و متوجه شده بودن. یه سری از شاهدا به پلیس گفتن هانا با عصبانیت از ماشینش پیاده شد. مستقیم رفت سمت وانت کنت و خیلی تهاجمی باهاش برخورد کرد. یکی دیگه گفت هانا مدام فریاد میزد و میگفت باید از ماشینت بیای بیرون وگرنه بهت شلیک میکنم. پلیس وانت کنت رو بررسی میکنه و یه سری وسایل داخل ماشین پیدا میکنه. ماشینش خیلی شلوغ بود داخلش. لوازمی مثل ابزارهای سنگین، چراغ قوه، حتی یه چاقو تو ماشینش پیدا میکنه. اما به نظر نمیرسید که کنت از اون لوازم برای تهدید یا حمله میخواد استفاده کنه. ماشینش واقعا مثل یک انباری بود که تمیز نشده و خب طبیعیه توی یه همچین انباری ابزارهای سنگین یا مثلا یه چیز مثل چاقو هم وجود داشته باشه دیگه. ما عقب‌تر گفتیم که کنت یک حالت گیج و سردرگمی داشت توی صحنه اول تصادف اگر خاطرتون باشه. شاهدها هم این موضوع رو تایید کردن. همون شاهدهایی که توی صحنه تصادف کنت رو دیده بودن، همون شاهدهایی که توی صحنه دوم که هانا رفته بود جلوی کنت رو گرفته بود مشاهده کردن رفتارش رو. میگن اصلا کنت یه حالت گیجی بود، یه جوری بود انگار که درانک بود، اما خب موضوع اینه کنت اصلا درانک نبود. پلیس بعد از یکم تحقیق میفهمه که احتمال خیلی زیاد این آدم یک مشکل پزشکی داشته. به خاطر یک مشکل پزشکی باعث شده که توی اون وضعیت قرار بگیره. حدس میزنن احتمالاً به خاطر صحنه تصادف، به خاطر تصادفی که اتفاق افتاده بوده، کنت درگیر شوک انسولینی یا افت شدید قند خون شده. حالا یعنی چی؟ هایپوگلایسیمیا یا افت شدید قند خون معمولاً زمانی رخ میده که سطح قند خون به حد خطرناکی پایین بیاد. این وضعیت میتونه توی افراد دیابتی، به ویژه افرادی که انسولین یا داروهای کاهش دهنده قند خون مصرف میکنن و حتی در افراد غیر دیابتی هم که تحت شرایط خاص هستن ایجاد شه. حالا چرا کنت فرار کرد؟ میگیم که اوکی قندش اومده پایین، فشارش افتاده، خیلی خوب. چرا فرار کرد از صحنه؟ دلیلشو بهتون میگم. اولیش به خاطر گیجی و عدم آگاهیش از موقعیته. افت قند خون میتونه باعث سردرگمی، اختلال در قضاوت و حتی رفتارهای غیر منطقی شه. توی این حالت فرد ممکنه به طور ناخودآگاه احساس کنه باید از یک محلی دور شه بدون اینکه خطرات و یا پیامدهای قانونیش رو بتونه درک کنه. دلیل دوم احساس ترس یا اضطرابه. فرد ممکنه بعد از تصادف دچار وحشت و یا حمله عصبی شه و بدون در نظر گرفتن شرایط از موقعیت فرار کنه. این ترس میتونه باعث بشه که طرف اصلا نگران شرایطی که داخلش هست نشه، نفهمه که داره حرکت فولی میزنه و عواقب تصادف رو، عواقب فرارش رو در نظر نگیره. مورد سوم عدم توانایی تشخیص خطره. شوک انسولینی میتونه باعث بشه فرد سطح هوشیاریش بیاد پایین و درک درستی از محیط اطراف و یا حتی آسیب دیدگی خودش و دیگران نداشته باشه. دلیل چهارم فرار به دنبال کمک پزشکی. اگر فرد از وضعیت جسمی خودش آگاه باشه، مثلا بدونه که من الان دچار افت قند خون شدم، همچین چیز رو تو خودش حس کنه، ممکنه که خودش سوار ماشین شده که بره به دنبال درمان فوری. هر چقدر این تصمیم غیر مسئولانه به نظر برسه، اما خب ما داریم راجع به شرایط خاص صحبت میکنیم دیگه، شرایطی که طرف نتونسته مدیریت بحران داشته باشه یا توی وضعیت عادی نیست.
و اما احتمال آخر، مورد آخر، حالت نیمه هوشیاری یا رفتار خودکار. افت شدید قند خون میتونه فرد رو به حالت نیمه هوشیار ببره. حالتی که رفتارهاش صرفاً بر اساس واکنش‌های ابتدایی و نه تصمیم‌گیری‌های منطقی. در این حالت رانندگی و ترک صحنه ممکنه کاملاً به صورت غریزی اتفاق بیفته. همسر کنت، کریستین، به پلیس میگه که کنت دیابت داشته و حتی ممکنه اون روز در حال رانندگی به سمت بیمارستان بوده که این اتفاق افتاده، به خاطر اینکه کنت هیچ وقت همینجوری از صحنه تصادف فرار نمیکنه. کنت اصلا چراغ قرمز رو رد نمیکنه. اولین بار بود من همچین چیزی رو توی الگوی رفتاریش دیدم. من حدسم اینه که سعی داشته خودش رو به بیمارستان برسونه، برای همینم انقدر عجله داشته. ما گفتیم که اون روز کنت ابزارهای زیادی تو ماشینش داشت. خانواده‌اش میگن دلیل داشتن این همه ابزار به خاطر اینه که کنت یک مکانیک بود و خب کارهای مختلفی انجام میداد. ولی همین ابزار باعث شد که هانا ادعا کنه نه، این آدم قصد داشته به من حمله کنه. من دیدم تو ماشینش مثلا آچار بود، چاقو بود، میخواست خشونت به من نشون بده. اون افسری که تری رابینسون توی صحنه حضور داشت اتفاقاً تجربه کار با بیمارهای دیابتی رو هم داشت تو سابقه کاریش و به پلیس میگه رفتار کنت اون روز کاملا شبیه کسایی بود که قند خونشون پایین افتاده و شرایطشون ایمرجنسی، اورژانسیه. من مطمئنم که کنت مست نبود، بلکه فقط حالش بد بود. همونجا بدون اینکه حالا برم نفسش رو بو کنم یا آزمایشی ازش بگیریم فهمیدم این آدم مست نیست، هرچی هست مست نیست. برگردیم به اتاق بازجویی با هانا. توی بازجویی هانا گفت که وقتی کنت به مسیر فرعی پیچید من تصمیم گرفتم که ماشینش رو متوقف کنم. بعدش از ماشین پیاده شدم، نزدیک وانت کنت شدم تا بهش بگم که باید دوباره دور بزنی و برگردی به صحنه تصادف. اما همینطوری که نزدیک وانتش شدم کنت یهو شروع کرد با عصبانیت به من واکنش نشون دادن. کنت با دستش به گوشی من ضربه زد، بعدش مچ دستم رو گرفت و در اثر این درگیری خب تفنگم هم شلیک شد. ولی این حرفاش کاملا برخلاف چیزی بود که شاهدها داشتن میگفتن. تمام شاهدها داشتن میگفتن کسی که خیلی آروم نشسته بود و حالت گیج داشت کنت بود و هانا از همون اول خیلی تهاجمی پیاده شد و در ماشینش رو کوبید و رفت تو شکم کنت. وقتی پلیس بیشتر تحقیق کرد مشخص شد که شلیک گلوله یک اتفاق ساده نبود. شاهدهای بیشتری پیدا شدن که گفتن هانا از همون لحظه‌ای که از ماشینش پیاده شد رفتارش تهاجمی بود. یکی از شاهدها که اون لحظه تو ترافیک پشت سر جیپ هانا بود گفت هانا با عصبانیت از جیپش پیاده شد، رفت سمت ماشین کنت و مدام سرش داد میزد که از ماشین بیا بیرون همین الان. یه سری شاهد دیگه گفتن که هانا رو دیدیم که از ماشینش پیاده شد، تهاجمی رفت سمت ماشین کنت و مدام داشت با دستش ضربه میزد به در ماشین کنت، به شیشه ماشینش و میگفتش که باید از ماشینت پیاده شی. حتی ویدیو هم ازش گرفتن، ویدیوهایی که کیفیتشون یک مقدار کمه و توی این ویدیوها هانا کنار ماشین کنت وایساده، یه دستش اینجوری پایینه و اون دستش تفنگ دستشه. من این ویدیو یا عکس ها رو به خاطر قوانین یوتیوب نمیتونم بذارم، برای همین براتون تعریف کردم. یه شاهد میگه من با چشمای خودم دیدم که تمام مدت هانا تفنگش رو پایین گرفته بود و بالا نبود که حالا کنت بتونه از پنجره ماشین آویزون شه و تفنگو بگیره و درگیری بینشون به وجود بیاد. ولی خب ماشینا از جلومون رد میشدن و ما ویژن کامل نداشتیم تا اینکه یهو صدای شلیک اومد و بعد ما هانا رو دیدیم که دولا شد، یه چیزی از رو زمین برداشت. حالا ما نمیدونیم اون پوکه گلوله بود افتاده بود زمین دولا شد برش داره یا گوشیشو دولا شد برداره، چون اون پوکه گلوله رو هم پیدا نکردم تو صحنه. پلیس به هانا میگه ولی تو خیلی حرکات تهاجمی بود و با حرفهایی که میزنی، چیزهایی که شاهدها دیدن، با رفتاری که نشون دادی، با حرفهایی که الان داری تو اتاق بازجویی به ما میزنی یکی در نمیاد. اما تمام مدت هانا داستانش یه چیز بود، میگفت کنت به من حمله کرد
و من اصلا قصد نداشتم که بهش آزاری برسونم. من فقط رفتم دنبالش که بهش بگم دنبال من باید بیای برگردی به صحنه جرم. تو باعث یک خسارت بزرگ شدی، نزدیک بود به ماشین من هم بزنی، نزدیک بود که بلایی هم سر من بیاد و فرار کردی از این صحنه. پلیس اسلحه هانا رو بررسی کرد. اسلحه هانا یه سیستم ایمنی داشت که باید 2 قفل همزمان باز میشد تا شلیک کنه. یعنی باید تفنگ رو محکم میگرفتی و بعد ماشه رو میکشیدی. هانا میگه که دستم روی ماشه نذاشته بودم، ولی بعداً دوباره توی بازجوییش گفتش که شاید تو درگیری دستم اشتباهی روی ماشه فشار داده شده. الان 2 احتمال برای پلیس وجود داره. یا هانا خودش شلیک کرده و یا هر دوی اونا، یعنی هم هانا هم کنت، تو لحظه ای که تفنگ شلیک شده دستشون روی ماشه بوده. اما خب مزوین تمام شاهدها میگفتن که کنت همش تو ماشینش نشسته بود و اصلا حالتی بود که انگار گیج، سردرگمه، اصلا انگار حرفای هانا رو نمیفهمه که حالا بخواد از حرفاش عصبانی و ناراحت بشه یا نشه. هیچ کس ندیدش که کنت به هانا بخواد حمله کنه یا حتی قصد استفاده از یه چیزی مثل چاقو و ابزاری که مثلا صندلی عقب و صندلی کنارش داشته رو داشته باشه. چقدر داشته شد. پلیس میره تا دقیق تر وانت کنت رو بررسی کنه. لوازم رو کامل چک میکنن و در نهایت میگن وسایلی که کنت تو ماشینش داره کاملا ابزار کارشه و هیچ ربطی به این نداره که کنت اینا رو با خودش حمل میکرده که مثلا به یکی آسیب برسونه یا توی شرایط اضطراری ازشون استفاده کنه. همینطور این که به خاطر لوکیشنی که این لوازم توی ماشینش داشتن دورتر از اونی بودن که کنت بتونه برشون داره و بخواد به هانا باهاشون حمله کنه. یکی دیگه از شاهدا میگه که من دیدم هانا چندین و چند بار ضربه زد به ماشین کنت که هی پیاده شو و کنت هیچ ریپلای واقعا نمیذاش، هیچ جوابی نداشت بده، گیج بود و هانا عصبانی شد و با خشم بهش گفت حالا بهت نشون میدم. هانا با اتهام مالیس مردر روبروه، یعنی قتل عمد و آگاهانه‌ای که بدون برنامه ریزی از قبل انجام شده. به علاوه قتل در حین ارتکاب جرم. چرا قتل در حین ارتکاب جرم؟ به خاطر اینکه کار هانا نبود که دنبال این آدم کنه، کار پلیس بود. داشت در حال رانندگی با تلفن صحبت میکرد و خب اینا همه جرم دیگه. حمله شدید، حبس غیرقانونی یعنی چی؟ هانا ماشینشو جلوی وانت کنت نگه داشته بود و راهش رو بسته بود، عملا جلوش رو متوقف کرده بود و این کار جرمه. شما اگر جلوی یکی اینجوری نگه داری جرم مرتکب شدی. و 3 جرم دیگه که مربوط به استفاده از اسلحه در حین ارتکاب جرم بود، به همه اینا متهم شد. میدونم که الان برای همتون سواله که خب این هانا کی هست کی نیست، دقیقاً زندگی شخصیش چی بود کی بود. من و تیمم همه جا رو شخم زدیم و نتونستیم هیچ اطلاعاتی راجع به هانا پیدا کنیم. فقط میتونم بهتون بگم که هانا متولد سال 1998. زمانی که این اتفاق پیش اومد، یعنی توی می 2019، هانا 21 ساله بود. ساکن همون شهر بود، به عنوان نگهبان امنیتی توی یک جایی مشغول به کار بود و مجوز حمل اسلحه رو داشت. واسه همین اصلا اسلحه همراهش بود. خب اگر هانا توی تمام این مواردی که گفتیم گناهکار شناخته شه، محکوم شه، حکمش یه چیزی مثل حبس ابد بدون امکان آزادی مشروطه و ما هم بریم دادگاهاشو با هم بررسی کنیم. وکیل هانا دادگاه رو شروع میکنه قطعاً با دفاع کردن ازش. میگه که هانا یک شهروند عادی و یک زن بی تجربه است که سعی کرده فقط وظیفه شناس باشه، حالا بیش از حد وظیفه شناسی به خرج داده. ناراحت شده بود، خونش به جوش اومده بودش که چرا این آدم تصادف به وجود آورده و فرار کرده و حتی میشه گفت خودش هم توی لحظه درگیری ترسیده، برای همین بلند شده رفته اسلحه‌اش رو آورده که اگر اتفاقی افتاد بتونه از خودش دفاع کنه. ولی خب این حرفهای وکیل هانا مورد تایید خانواده کنت نبود. همسر کنت توی دادگاه گفتش که
کنت یک مرد خیلی مهربون و سخت‌کوش بود. مردی بود که همیشه به خانواده‌اش اهمیت میداد. هیچ وقت توی شرایط عادی کسی رو تهدید نمی‌کرد، مخصوصا وقتی حالش خوب نبود. چطور امکان داره این آدم مسئولیت اشتباه خودش رو به عهده نگیره و بعد از تصادف فرار کرده باشه؟ فقط و فقط یک دلیل داره، اونم این که این آدم تو شرایط عادی نبود. این پرونده کم کم به خاطر حساسیت نژادیش خبرساز شد. هانا یه زن سفید پوست بود و کنت یک مرد سیاه پوست. خیلیا تو شبکه‌های اجتماعی گفتن که رفتار هانا با کنت به خاطر تبعیض نژادی بوده، چون هانا حس کرده که میتونه به خودش اجازه بده به کنت دستور بده و تهدیدش کنه، صرفاً چون رنگ پوستش متفاوته. پرونده هانا خیلی سریع تبدیل شد به یک موضوع جنجالی. توی شبکه‌های اجتماعی مردم بهش لقب کرن نژاد پرست رو داده بودن. میگفتن این زن فکر کرده چون کنت سیاه پوسته از جایگاهی میتونه بره جلو که بهش دستور بده و انقدر اعتماد به نفس داشته که حتی اسلحه کشیده روش و خانواده کنت هم خیلی از این اتفاق شوکه شده بودن. برادر کنت یک نامه‌ای به سازمان انجمن حمایت از افراد رنگین پوست می نویسه و ازشون کمک می خواد. توی این نامه نوشته بود که برادرم کنت به طرز وحشیانه‌ای به قتل رسیده و قاتلش هانا پین الان آزاده، بیرون از زندانه و هنوز محاکمش کامل نشده. از اون طرف تمام دوستها، اطرافیان و خانواده هانا داشتن تو رسانه‌ها ازش دفاع می‌کردن. یکی از دوستای نزدیک هانا گفتش که هانا اصلا آدم نژاد پرستی نیست، اون یه دختر مهربون و بسیار ساده است، انقدر ساده است که قطعاً توی اون شرایط فقط تلاش داشته که کمک کنه و این تصورات که این آدم ظالمه و قاتله و نژاد پرسته خیلی دور از شخصیت هاناست. اما با این حال بیشتر مردم معتقد بودن که هانا رفتارش خطرناک و بسیار خودخواهانه بوده. یک زن 21 ساله‌ای بوده که آگاهانه تصمیم گرفته دنبال این آدم کنه، با وجود اینکه اپراتور بهش گفته بود نرو ولش کن، برگرد به صحنه تصادف، ولی هانا تصمیم گرفته بود که کار خودشو بکنه. به علاوه تمام شاهدهایی که توی دادگاه هم حاضر شدن و شهادت دادن که از همون ابتدا هانا کسی بود که رفتارش بسیار تهاجمی و پر از خشم و عصبانیت بود. این پرونده به خاطر ویروسی که اون سال اومد و تأخیرهای متفاوتی که در پرونده ها در دادگاه ها توی چنین شرایطی پیش میاد، اون سال به دادگاه نرفت و هانا رو با وثیقه آزاد کردن و رفت تحت بازداشت خونگی قرار گرفت تا حالا یه ذره آب و از آسیا بیفته، این ویروس بره و دادگاه ها رو رسمی براش برگزار کنن. تو سال 2022 بعد از 3 سال بالاخره محاکمه ها و دادگاه هانا آغاز میشه، اما درست قبل از شروع دادگاه وکیل هانا حضور پیدا نمیکنه. قاضی پیگیری میکنه، از هانا میپرسه، هانا میگه نمیدونم. با وکیل هانا تماس میگیرن و وکیلش میگه که من حالم بد، مشکل قلبی داشتم و بیمارستان بستری شدم. قاضی این موضوع رو پیگیری میکنه و میبینه توی بیمارستان همچین شخصی اصلا بستری نشده بوده و وکیل هانا دروغ گفته. خب این خیلی بده دیگه، خیلی بده و اینجوری میشه که هانا مجبور میشه وکیلش رو عوض کنه و حتی یک شکایت رسمی همون قاضی بر علیه این وکیل زرنگ به خیال خودش ثبت میکنه. بالاخره توی دیسمبر سال 2023 بعد از 4 سال دادگاه‌های هانا شروع شد. دادستانی پرونده رو اینجوری آغاز میکنه، میگه که هانا یه آدم بسیار مغرور و عصبانیه که با خودش فکر کرده حق داره به جای مأمور قانون، به جای پلیس بره قانون رو اجرا کنه. اون تصادف اصلا ربطی به هانا نداشت. درسته که کنت نزدیک بود بزنه به ماشین هانا، ولی خب نخورده که. یک کسی هم اگر میخواست دنبال کنت کنه اون راننده تریلیه بود، نه هانا. ولی با این وجود خودشو به قول خودمون نخود آش کرد و با اینکه اپراتور 911 بهش گفت نرو دنبالش، تو تماس چندین و چند بار این موضوع رو گفت اما گوش نداد. کنت رو تعقیب کرد، جلوی ماشینش پیچید و مجبورش کرد که وایسه.
بعدش از ماشینش پیاده شد و با یک مردی که بیمار بود، شرایط فیزیکی و جسمی خوبی نداشت، حالش خوب نبود، شروع کرد برخورد بد انجام دادن. دادستانی در ادامه تاکید میکنه که هانا تو اون لحظه هیچ اختیار قانونی برای متوقف کردن کنت یا دستور دادن بهش رو نداشته. میگه حتی وقتی به کنت شلیک شد، اصلا ما میگیم بای اکسیدنت، تصادفی شلیک اتفاق افتاد و کنت زخمی روی صندلی وانتش افتاده بود، هانا اصلا برای کمک بهش کاری نکرد، برای نجاتش کاری نکرد، مثلا اینکه فریاد بزنه از بقیه کمک بخواد یا حالا هر چی. وقتی هم که پلیس اومد خیلی ریلکس اسلحه‌اش رو تحویل پلیس داد و کنار وایساد. یه شاهدی میاد توی دادگاه این موضوع رو تایید میکنه، میگه لحظه‌ای که کنت تیر خورد رو من دیدم. درسته هانا پشتش به من بود، من نمیتونستم ببینم که کی شلیک کرده، اما بعد از شلیک رو من دیدم که هانا شروع کرد راه رفتن و خیلی بیخیال بود. اصلا نگران نبود از اینکه این آدم تیر خورده، الان پلیس میاد، ممکنه من به دردسر بیفتم، و پشیمونی تو رفتارش توی اون لحظه دیده نمیشد. بر اساس مدارک پزشک قانونی هم فقط و فقط یک گلوله خورده شده بود به کنت که مستقیم خورده به شکمش و همون گلوله باعث شده که جونش رو از دست بده و هیچ جای زخم دیگه‌ای روی بدن کنت وجود نداره. این یعنی چی؟ یعنی این حرف هانا که میگه ما با هم درگیر شدیم و اون داشت تفنگو میکشید من بکشم و حمله کرد به من، همش حرف الکیه، چون توی چنین درگیری هایی بلا استثناء یکی دوتا خراش کوچیک، زخم کوچیک یا کبودی به وجود میاد و هیچ چیز روی بدن کنت به جز شلیک گلوله وجود نداشت. وکیلش میگه که هانا یه زن جوونه که قصد داشت یک شهروند وظیفه شناس باشه، اصلا هدفش، انتظارش این نبود که این ماجرا اینقدر پیچیده و خطرناک شه. خود هانا میاد توی جایگاه و میگه که تنها دلیلی که من دنبال کنت کردم این بودش که پلاک ماشینشو بردارم و به پلیس کمک کنم. توی اون لحظه واقعا نفهمیدم که این کار ممکنه خطرناک یا حتی غیر قانونی باشه. میگه وقتی که به کنت نزدیک شدم اصلا قصد نداشتم باش فیزیکی درگیر شم، اما اون کسی بود که با خشونت با من رفتار کرد، دست منو محکم گرفت و همون جا بود که درگیری ما شروع شد، درگیری بینمون به وجود اومد. میگه کنت هی بهم میگفت حالا بهت نشون میدم و همین باعث شد که من احساس خطر کنم و تفنگمو در بیارم، در حالی که گزارش یکی از شاهدها برعکسه. یکی از شاهدها گفته بود من شنیدم هانا کسیه که هی به کنت میگه حالا بهت نشون میدم و بعد رفت تفنگشو آورد. دادستان از هانا پرسید چرا دستورای اپراتور رو نادیده گرفتی؟ چرا به جای برگشتن به محل تصادف تصمیم گرفتی که خودت همچنان دنبال کنت کنی؟ هانا یه ذره با بگم گستاخی، پررویی میگه که اپراتور به من گفت باید جام امن باشه و خب منم توی ماشینم در حالی که داشتم دنبال یکی دیگه میکردم جام امن بود. فکر نکنم گفته باشه که نباید دنبالش برم. چی کار میکنن؟ صدای تماس 911 رو توی دادگاه پخش میکنن و چیزی که میشنون اپراتور بیچاره‌ای بود که 500 بار برگشت به هانا گفت نرو، دنبالش نکن، به محل تصادف برگرد، این کار امن نیست، ما خودمون نیرو میفرستیم این موضوع رو پیگیری میکنیم، استاپ کن. خب وقتی تو راجبه یه چیزی که اینجوری براش مدرک وجود داره به این راحتی دروغ میگی، پس ممکنه برای چیزهایی که مدرک براشون وجود نداره خیلی بیشتر دروغ بگی دیگه. این طرز فکری بود که توی دادگاه به وجود اومده بود. یه شاهد دیگه میاد میگه که هانا خیلی رفتارش توی صحنه تهاجمی بود، مدام سر کنت داد میزد تو همون چند ثانیه چند دقیقه درگیریشون، تفنگشو به یه حالت تهدیدآمیز گرفته بود دستش و واقعا از نظر منی که داشتم از بیرون صحنه رو میدیدم به نظر نمیرسید که هانا برای دفاع از خودش داره این رفتار رو میکنه. من حالتی بودم که فکر میکردم هانا کسیه که داره به این آدم حمله میکنه. بعد از این تماسی که پلی میشه و خب هانا ضایع شده بود دیگه، دادستان به این موضوع اشاره میکنه، میگه که ببین اپراتور به وضوح چندین بار تاکید کرده که آقا برگرد، دنبال کنت نکن، ولی هانا تصمیم گرفته که این دستورها رو نادیده بگیره. حتی اگر درگیری بین هانا و کنت رخ داده، هانا بوده که جرقش رو زده، هانا کسی بوده که با رفتارش باعث شده اوضاع به خشونت کشیده شه.
میگه هانا از همون اول میخواست کنترل اوضاع رو بگیره دستش و به کنت داشت دستور میداد و خب معلومه این رفتار بین آدم‌ها درگیری به وجود میاره، مشکلات رو شدیدتر میکنه. الان دادگاه باید وارد مرحله جمع‌بندی بشه و دادستان و وکیل هم باید کلوزینگ آرگومنتشون رو میدادن تا حکم نهایی صادر شه. دادستان توی کلوزینگ آرگومنتش میگه که هانا به عنوان یه شاهد عادی شروع کرد ولی خیلی سریع خودشو به جای قانون گذاشت. تصمیم گرفت که جلوی کنت رو بگیره، از ماشینش پیاده شد، همه چی رو با عصبانیت به خشونت کشید و این یک قتل عمده. اگر این آدم برای جون کنت ارزش قائل بود، چرا بعد از شلیک کاری نکرد؟ چرا پشیمونی نشون نداد؟ چرا به اون همه شاهدی که اونجا بودن فریاد نزد که یه نفر تیر خورده، مثلا با آمبولانس تماس بگیرید؟ یک لحظه هم برای کمک اقدام نکرد. رفت یه گوشه وایساد. این نشون میده که هانا تو اون لحظه شلیک به هیچ چیز جز قدرت نمایی فکر نمی‌کرد. وکیل هانا توی کلوزینگ آرگومنتش میگه که هانا هیچ قصدی برای کشتن کنت نداشت و فقط میخواست مطمئن شه که کنت از محل تصادف فرار نمیکنه. هر چیزی که اتفاق افتاده این وسط یک حادثه بوده، نه یک جنایت. هیئت منصفه فقط 2 ساعت زمان نیاز داشت تا راجع به این پرونده فکر کنه و حکم نهایی رو بگه. قبل از اینکه فاینال اوردر رو بهتون بگم، خیلی دوست دارم که لحظه پاز بزنید و برای من بنویسید که حدس شما چیه؟ چی فکر میکنید؟ فکر میکنید چه حکمی بهش میدن؟ گناهکار، بیگناه؟ اگر که مجرمه چه حکمی میگیره؟ واسه من بنویسید و بریم تا بهتون بگم چه حکمی میگیره هانا در هر 8 اتهام از جمله قتل عمد گناهکار بود. وقتی که هیئت منصفه این حکم رو اعلام کرد، خانواده کنت از خوشحالی فریاد می زدن، گریه می کردن، همینجوری اشک از چششون می اومد. درسته که این حکم عزیزشون رو بهشون بر نمی گردونه، اما دلشون رو که یکم خنک می کنه. برادر کنت گفت بالاخره یه حس آرامش پیدا کردم و حس می کنم عدالت برای برادرم اجرا شد. هانا هم وقتی که توی دادگاه حکمش رو شنید، نتونست احساساتش رو کنترل کنه. خیلی شوکه شده بود، کلی گریه میکنه، حالش بد شده بود. میدونید یه حالتی بود که باورش نمیشد به خاطر این موضوع به قتل عمد محکوم شده باشه. خب میدونید دیگه توی یک دادگاه گناهکار بودن یا نبودن طرف رو اعلام میکنن و حالا کیس با کیس، تاریخ با تاریخ، استیت با استیت واقعا فرق میکنه. توی جلسه بعدی که گاهی اوقات ممکنه چند ماه بعد باشه، گاهی اوقات ممکنه چند هفته بعدش باشه، تعیین مجازات میکنن. یعنی یک جلسه تعیین مجازاتی وجود داره. چند وقت بعدش توی جلسه تعیین مجازات دادستان از قاضی میخوادش که برای هانا یک حکم سنگین در نظر بگیره. میگه که هانا نه تنها باعث مرگ کنت شد، بلکه بعد از اونم هیچ نشونه ای از پشیمونی یا مسئولیت پذیری نشون نداد. این آدم توی دادگاه یک بار هم از خانواده کنت عذرخواهی نکرد، یک بار هم اعلام پشیمونی نکرد. فقط داشت میگفت به این دلیل کردم، به اون دلیل کردم، مثلا هدفم این نبوده ولی شده. ما فکر میکنیم که این پرونده، این آدم به مجازات جدی‌تری نیاز داره. حکم نهاییش این بود: هانا با امکان آزادی مشروط به حبس ابد محکوم شد. ولی این حکمم به خاطر استفاده از اسلحه در حین ارتکاب جرم گرفت که شامل 13 سال بود و جمع‌بندی این حکماش یعنی هانا باید حداقل 43 سال رو در زندان بگذرونه و بعد از این 43 سال تازه میتونه اولین آزادی مشروطش رو بزنه، براش اقدام کنه. حالا آیا بعد از اولین آزادی مشروط زدنش قبول بشه آیا نشه؟ بعد از اعلام حکم همسر کنت به رسانه‌ها میگه که هیچ چیزی نمیتونه کنت رو به ما برگردونه، ولی حداقل میدونیم که عدالت براش اجرا شد. کنت خیلی مرد مهربون و زحمتکشی بود، هیچ وقت لایق چنین سرنوشتی نبود و مرگش واقعا برای ما ناگهانی بود. از دادستان پرونده خبرنگارها توی یک مصاحبه سوال میپرسن که فکر میکنی هدف و موتیو، انگیزه مثلا هانا از این قتل چی بوده؟ و دادستان میگه که واقعیت ما نمیدونیم، هنوز نمیدونیم چرا هانا دست به همچین قتلی زد.
4 سال از این اتفاق گذشته، 4 سال تحقیق، محاکمه، بررسی و هنوز انگیزه این آدم مشخص نیست. هر بار که در این باره ازش سوال کردیم یه داستان متفاوتی به ما تحویل میداد. تنها کسی که میدونه اون روز دقیقاً چه اتفاقی افتاد و چی باعث شد که شلیک کنه کنت رو بکشه برای همچین چیز ساده‌ای خود هاناست. توی باور خیلی ها و تجربه کاری خود منم توی پرونده های جنایی، حبس ابد با گذروندن حداقل 43 سال حکم خیلی زیادیه برای همچین حادثه‌ای. اما این نشون میده که سیستم قضایی این ماجرا رو جدی گرفته. این حکم سنگین یک پیام واضح و روشنی داره. اونم این که هیچ کس حق نداره خودش رو جای قانون بذاره. این پرونده غم‌انگیز نشون میده که چطور یک تصمیم اشتباه توی یک لحظه در عرض چند دقیقه میتونه زندگی چندین نفر رو برای همیشه نابود کنه و دادگاه هم برای همین یه حکم همچین سختی رو در نظر گرفت که مردم تلاش کنن قبل از هر تصمیمی خوب راجبش فکر کنن، چون خیلی وقتها ممکنه تصمیم هایی که ما در زندگیمون میگیریم باعث بشه که جون آدم های دیگه به خطر بیفته. یه روز عادی برای همه که با یک تصادف شروع شد ولی با یک تراژدی بزرگ متاسفانه به پایان رسید. قبل از اینکه با هم خداحافظی کنیم بیایید چند ثانیه در رابطه با قربانی پرونده امروزمون صحبت کنیم، بعدش بیایید کارتون دارم. 7 می 2019 روزی بود که زندگی کنت به طرز غم‌انگیزی پایان یافت. کنت مردی مهربون و دوست داشتنی بود که همیشه با لبخندش دل اطرافیانش رو گرم می‌کرد. کنت مردی که زندگیش پر از لحظات ساده اما ارزشمند بود، حالا یادآور اینه که گاهی گذشت کردن، مهربونی، صبر و درک متقابل چقدر در دنیای ما کم دیده میشه و چقدر میتونه داستان زندگی ها رو عوض کنه. یادش زنده و گرامی. پرونده امروز به اتمام رسید و همونطوری که بهتون گفتم به خاطر حساسیت نژادیش تو رسانه ها، توی شبکه های اجتماعی خیلی این پرونده سر و صدا کرد، خیلی ترکید. خیلی ها معتقد بودن که رفتار هانا کاملا نژاد پرستانه بود و خب ما رفتار نژاد پرستانه هنوز در آمریکا خیلی زیاد میبینیم، خیلی زیاد دیده میشه. به خودش اجازه داده بود چون من سفید پوستم توی جایگاهی هستم که به یک مرد سیاه پوست دستور بدم و اصلا از ابتدا بهش به چشم یک شخص مجرم نگاه کنم فقط به خاطر رنگ پوستش. این فکر رو نکنم که بابا این آدم شاید حالش خوب نیست که داره فرار میکنه، شاید یه عزیزش تو بیمارستان مثلا داره میمیره واسه همین فرار کرده و بهش فرصت بدم. از همون ابتدا برچسب مجرم بودن رو روی این آدم زده فقط به خاطر رنگ پوستشون. باور غلطی که های سیاه پوستا همشون تو خلافن و چیزایی که اصلا عقم میگیره راجبش صحبت کنم، چنین باورهایی. دوست دارم نظرتون رو در رابطه با این پرونده بخونم و یه چیزی بهتون بگم. خب چند روز دیگه سال نو میلادیه و من به خاطر فشرده بودن کارم، کلن زندگیم، امسال کلن دسامبر و جن سفر نمیرم. حالا شاید بعدش برم از ذره خلوت ترشم، ولی نیویر امسال بنده سفر نیستم. با خودم گفتم که چی کار کنیم و تصمیم گرفتم که یک سورپرایزی توی ویدیوی بعدی براتون داشته باشم. نمیگم چه سورپرایزیه، نمیگم میخوام چی کار کنم، فقط میدونم که خیلی خوشحال میشید بر اساس کامنت هایی که روی ویدیوهای قبلی گذاشتید. میدونم دارم هینت میدم بهتونا، میدونم که خیلی از این سورپرایز لذت میبرید، خوشحال میشید و تعطیلات رو، سال جدید رو به ویژه اگر که خارج از ایران زندگی میکنید و چند روز تعطیل هستید میتونیم با هم سپری کنیم خیلی متفاوت. پس فقط اینو در نظر داشته باشید که ویدیوی بعدی یک سورپرایزه، به زودی آپلودش میکنم و بریم که دیگه با هم خداحافظی کنیم. مرسی تا اینجا من همراه بودید. اگر که بار اول این ویدیو رو هم میبینید ممنون میشم که سابسکرایب کنید. اگر محتوای جنایی رو دوست دارید البته سابسکرایب کردن شما خیلی من رو خوشحال میکنه، خیلی انرژی میده به من و تیمم و مرسی بابت تمام حمایت هاتون. تا پرونده بعدی، بدرود.
you.